a movie about indigenous people, مردم بومی استرالیا. Hey, that's not bad. That's not bad at all, little fella. دوستای عزیز چیز لطفاً دوست خیلی خوشگل و نوربان معلوم میشه و میوزیکش هم خیلی آرام بخش خوب شد دیگه. در سیتی ادلاید نمایش illuminated ما اینجا که نگارش را این تصویر را ایش کنی و در تصویر بکشی برایشون در یوتیوب هم بس کنی و شما توف کنی. فقط در این جنیه در دیگه جایا در دیگه بخش هم هست اونا را هم برایشون نشان میده انشالله. قدر خوب شد میوزیک آرام بخش خوب نگارش که در روی دیوال دوستای رقم چوکی برقی وش کده این در سیتی ادلاید پیدا میشه و یک برنامه قومیه برنامه چیزی بگم میگم ایشی گرین کلر ایشی یلو کلر ایشی پینک کلر. دوستا ویدیو رو استاپ کن درباره از این چیز بخوانین درباره illuminate برنامه یک ماه هست در سیتی ادلاید دیگه همشه و آخریش هم ما هم دکی لطفاً دوشونی و شما هم شریک کنیم ویدیو بگری برایشون در یوتیوب دیگه حتما در ویدیو امرود مخری؟ نقشه زمین است. چرا او امرود جور کده اوره؟ شاید شیب شمونته باشه لیکن امشه زمین نقشه والا جور شده. یا خواهی ایش کار کنید چرا کشکشه خونه لایت انزی خوب شماین رو بدلی روید. اوه چیز هسته؟ تیکه هسته و پریشوت تایپ دیگه رویش نقشه زمین چابه در وقتی چی شاید اگه دیوایس اینستال در او وایبریت مونه دیگه حتما چیز خیلی سازنده و خوب دیگه. Let's go! باری دیگهش نوشی جانیم آب زمزم است. اسکرینی کلانه که این جنس بدهیم با خاطر illuminate بخش برنامه illuminate است. You reckon? It's a free movie. It's a movie about indigenous people, مردم بومی استرالیا. شاید همی برنامه illuminate
ما دقیقا اطلاع ندارم امشب شب اول که ما اینجا آمدیم illuminate برنامه‌شی شاید هم به خاطر مردم اندیجنس باشه، مردم استرالیا. یک برنامه هنریه، خیلی خوبش، زیبا و دلچسب. سکارنه شاید عبادت باشه یا از رسم و رسوم خوب قصه مونه. بچن را که پرس منی پس میوزیک چالان میشه دیگه ای در رقص کردن شروع مونه. خیلی یک نمایش خوب شد. Hey, that's not bad. That's not bad at all, little fella.
هم کنم آره. ریزه جوشونم واو. چقدر خوبش ولی لطف اندوز است دوستان دیگه ما یک ولاگ ساختیم برای شما که شما ببینید ولاگ را لطف اندوز شوید این دوست از من چی میگه Hi there. You're doing a photography for yourself? Yes. Oh, that's nice. I think I Just saw. like you. I think I saw you there, like taking the picture of something else. I remember. Yeah, that's really good camera. Yeah. How much is it like you reckon Oh, this camera with the lens all the together lens. No, lenses are different. Okay. دوستایی که آدلاید هستین شاید اینگه شریک شده باشین این جماعه باشین خیلی خوب شیه دیگه شما برنامه ایلومینیت از دست ندین دوستایی که بیرون از آدلاید دیگه ویدیو را توخکین لطف بکنین خیلی خوبش یک میوزیکی آرام بخش مزدار خیلی آرام بخش و چی بگم سکوت‌آمیز پرسکون very relaxing like I like it guys tonight everywhere is lightning everywhere is lights everywhere کسته پرکشش ده چراغا شده خیلی مزدار زبردست شما ولاگ را توخین اتمن خوشاینده والله چینل از اچ نره سبسکرایب کنین کامنت بلین لایک کنین و شیر کنین تاکه ما بتونی خوب سے خوبتر ویدیو برایشیم کپچر کنین و برایشیم شریک کنین